کسانی که در برابر فاشیسم متحد نمی‌شوند در زندان‌های فاشیست‌ها همدیگر را ملاقات خواهند کرد. بیگانه هراسی و نژاد پرستی چیه؟ آیا وجود مهاجرای افغانستانی یه تهدیده؟ شغلمونو میدزدن، جرم و جنایت میارن، با خودشون درد و مرض دارن؟ قبول، مهاجرت یه سری دردسرها برای سرزمین مقصد هم به همراه داره. ولی مشکل کجاست؟ تقصیر کیه؟ آیا اخراج افغانستانی‌ها یه مطالبه ملیه یا مطالبه ملی باید دادن شناسنامه به این آدما باشه؟ توی این ویدیو میخوام در مورد این موضوع صحبت کنم و گریزی بزنم به این کتاب. یه ریاکتی هم میخوام به واکنش مردم توی توییتر نشون بدم. پس اگه این موضوع برات جذابه، این ویدیو رو تا آخر تماشا کن. سلام. امروز میخوام در مورد افغان ستیزی، نژاد پرستی، بیگانه ستیزی و فاشیسم با شما صحبت کنم. اول سراغ کمونیست ها آمدند. سکوت کردم چون کمونیست نبودم. بعد سراغ سوسیالیست ها آمدن. سکوت کردم چون سوسیالیست نبودم. بعد سراغ یهودیان آمدن. سکوت کردم چون یهودی نبودم. سراغ خودم که آمدند دیگر کسی نبود که به این وضعیت اعتراض کند. آتیش نژاد پرستی دودش تو چشم همه ما میره. بیایم و علیه این بیماری متحد باشیم. یه آدمی رو تصور کنین که بیماره، اما الان علائم بیماری از خودش نشون نمیده. ویروس یا حالا باکتری یا هر چیزی توی بدنش هست، داره تکثیر میشه، اما سیستم ایمنی داره جلوی اونو میگیره تا اینکه به هر دلیلی، به هر شکلی این فرد ضعیف میشه. سیستم ایمنی به عنوان یک مانع برداشته میشه. حالا بعد از یک دوره کمونی و نهفتگی، حالا میتونه چند روز باشه، میتونه چند سال باشه، این بیماری خودش رو نشون میده. بیمار تب میکنه و این تب خودش مریضی نیست، ولی نشونه‌ای هست از وجود یک عفونت. فاشیسم یک عفونته عزیزان. فاشیسم عفونته. فاشیسم یک بیماریه که در بطن جامعه به وجود میاد. زمانی که پدیدار میشه ما با تب متوجه میشیم. زمانی که جامعه دچار تنشه، اون تب مریضی نیست. تب نشونه‌ای هست از اینکه این عفونت در بدن ماست. و اگر ما فعلا فقط بیایم با یه مسکنی تب رو بخوابونیم، با یه تبر تب رو بخوابونیم، اون عامل بیماریزا راحت تر به رشد و تکثیرش توی بدن ادامه میده. در رابطه با فاشیسم هم همینطوره. اگر بخوایم فاشیسم رو متوقف کنیم که یک بیماری خطرناک برای جامعه است، باید جامعه آگاه بشه و باید اون زیرساخت‌ها رو اصلاح کنیم، وگرنه این مشکلات هی بدتر و بدتر میشه. توی این ویدیو میخوام در مورد این موضوع صحبت کنم به بهونه وضعیت افغان ستیزی که این روزها در ایران متاسفانه شاهدش هستیم و من به عنوان یک ایرانی شدیداً شرمندم. من سایه هستم. اینجا چنل با من مطالعه کنه. در این چنل من کتاب نقد و بررسی و معرفی میکنم و با تکیه بر کتاب‌ها میخوام یه نگاهی داشته باشم به مسائل اجتماعی و سیاسی که توی ایران شاهدش هستیم. اگر به این جور محتواها علاقه‌مندی، چنلم رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کن تا از ویدیوهای بعدی چنل من مطلع بشی. چرا این موضوع رو انتخاب کردم؟ چون در هفته‌ای که گذشت یه سری اتفاقات عجیب غریبی افتاد. توی منطقه 15 تهران بین مردم ایران و مهاجرای افغانستانی زد و خورد صورت گرفته و این دعواها و تنش روز به روز داره بدتر میشه. برای همین به عنوان یک بوک بلاگری که قبلا توی چنلم در مورد فاشیسم خیلی ویدیو ساختم، وظیفه خودم دونستم که اول یه ریاکتی نسبت به این مسئله داشته باشم و بعد یه کتاب جدید در این زمینه بهتون معرفی کنم. محتوای ویدیو در این قسمت به این صورته که اول من میخوام توییت های نژاد پرستانه رو نشون بدم، بعد پاسخهای به این توییت ها رو نشون بدم و خودم هم یه پاسخی بهشون بدم و بعد به استناد کتاب میخوام این موضوع رو براتون نقد و بررسی کنم. اول از همه بریم سر وقت توییت های نژاد پرستانه. این کاربر داره در مورد خطر اتباع غیر مجاز و ثبت نشده رو داره در موردش صحبت میکنه. نقل قولش هم از فراجاست تو خبرگزاری مهر و خبرگزاری ایسنا. چقدر این تهدید واقعیه و چقدر این تهدید ساختگیه. از یک طرف درسته، یک گزاره درست در این توییت وجود داره، ولی از این گزاره درست داره یک نتیجه گیری اشتباه میشه. یعنی چی؟
داره میگه که اتباع غیر مجاز و اتباعی که هویتشون مشخص نیست میتونن تهدید باشن. بله میتونن تهدید باشن. چرا؟ برای اینکه وقتی که یک جمعیت زیادی افرادی رو ما توی کشورمون داشته باشیم که ندونیم کیان، چی کارن، از کجا اومدن، چه پیشینه‌ای دارن، چند نفرن، اسمشون چیه، اسم واقعیشون چیه، بله این میتونه خطرناک باشه، هم برای اون اتباع مهاجر و هم برای جامعه مقصد. ولی آیا راه حلش اینه که با تیپ‌ها بندازیمشون بیرون یا مثل آدم اطلاعاتشون رو ثبت کنیم که دیگه خطری وجود نداشته باشه، یا اگر خطری شناسایی شد باش برخورد بشه؟ حالا این نکته رو توی ادامه ویدیو بیشتر بازش میکنم. میریم سر وقت این توییت. داره میگه که یه دختر نوجوانی به یه پسری علاقه‌مند میشه که افغانه، بعد خانواده‌شون اجازه ازدواج بهشون نمیدن که از این نظر کار عاقلانه‌ای کردن. چه معنی داره که یه نوجوان بخواد ازدواج کنه؟ بالاخره عقلش نمیرسه، هنوز بچه است. بعد این دوتا جوگیر شدن، زدن کل اعضای خانواده رو سلاخی کردن و این یک بهونه است برای اخراج اتباع بیگانه. دوستان، مثل اینکه شما یه مقدار با پرونده‌های جنایی تو همین مملکت خودمون آشنا نیستین. این پرونده بچهای دهه 60 بیشتر باش آشنان، ولی بچهای نسل جدیدم باش آشنان، چون یک کتاب در موردش به تازگی چاپ شده. این کتابو بخونین. در مورد اطلاعات این پرونده هم توی گوگل برین سرچ کنین. دقیقاً سناریو همینه. یه دختر پسری عاشق هم میشن، نوجوان بودن، کم عقل بودن، خانواده اجازه رابطه بهشون نمیدن، پس میزنن خانواده دختره رو سلاخیش میکنن. آیا این دو نفر افغانی بودن؟ آیا این جرم به خاطر ذات پلید افغانی ها بوده؟ پس چرا ما ورژن داخلیش هم از قدیم الایام داشتیم؟ توی اینترنت مخصوصا توییتر اگر سر بزنید یه عالمه عکسای این مدلی میتونین پیدا کنین از کارفرماهایی که با افتخار میگن ما اتباع استخدام نمی‌کنیم، یا از اون بدتر مغازه‌دارایی داریم که دارن میگن ما جنس به افغان نمیفروشیم. خب از این طرف میگیم که سلیقه فروشنده است، از این طرف واقعا به عنوان یک کاسب باید مغز خر خورده باشین که مشتری که دست به نقد رو بخوایم بپرونینش. یعنی تصمیمی که داریم میگیریم قطعاً یک تصمیم عقلانی، منطقی و اقتصادی نیست. اجالتاً توجیه اقتصادی برای چرت و پرتای غیر منطقی تو نیارین. دارن میگن که اینا اومدن شغلای ما رو دارن میدوزن. حالا الان رو نه، ولی اگر به چند سال گذشته بریم نگاه بندازیم، بیشتر شغلای درست درمون حتی برای افغانستانی تحصیل کرده هم امکان اشتغالش وجود نداشت. شما اصلا بای دیفالت به خاطر ملیت و نژادت اتوماتیک از 90% مشاغل حذف میشی. چه مشاغلیه بهت میدن انجام بدی؟ شغلایی که بردهداری، بیگاری، پولش کمه، خرحمالی زیاده. من ندیدم، یعنی واقعا ما این همه جوون ایرانی داریم که صف کشیدن اینجور کارا و اعمال شاقه رو انجام بدن و جاشون رو افغانستانی‌ها تنگ کردن. چرت نگین دیگه. بعد اصلا فرض کنیم که حالا به عنوان یک برنامه نویس، به عنوان یک جامعه شناس، به عنوان یک پزشک، فرض کنیم که یک دانشجوی افغان داریم توی ایران درس خونده، نمراتش خوب بوده، فارغ شده، یک کارفرما به جای اینکه ایرانیه رو استخدام کنه، اون یکی رو استخدام کرده و اومده جای یک ایرانی گرفته. شما به شایسته سالاری اعتقاد ندارید؟ چرا باید یه نفر که کارو بهتر انجام میده استخدام نشه به خاطر ملیتش؟ این نژاد پرستیه. نژاد پرستی چیز خوبی نیست. امثال تفکر شما رو میدونید در ابعاد بزرگ میشه کجا پیداش کرد؟ اونجا پیداش کرد که ماشین خارجی خوب نمیذارن وارد کشور بشه، ولی ماشین خوب داخلی هم تولید نمیشه. بعد از اون طرف مجبوریم که ما تابوت سیاری به اسم پراید بخریم توی این خراب شده و سوار اون بشیم. ولی خب عوضش از کارگر ایرانی و از کارخونه ایرانی داریم حمایت میکنیم. نه، چه اشکالی داره اگر کسی کارش خوبه و کار بلده به جای یک ایرانی استخدام بشه؟ اگر بخوایم که واقعا شایسته سالار باشیم، بالاخره یه جاهای پیش میاد همینه که هست، میخواین بخواین، میخواین نخواین. اما اینجور وقتا این افراد یه استدلال جالبی میارن که خیلی خون منو به جوش میاره. استدلالشون چیه؟ نه، این افراد حاضرن با دستمزد زیر قیمت بازار تن به کار بدن. جدی میفرمایین؟ چه جالب. من ندیدم شما صداتون در بیاد که زنها با همین دستمزد کمتر از مردان دارن کار میکنن. شما احیانا همونایی نبودین که یه زمانی دادتون میرفت هوا چون زنها شاغل شدن راحت طلاق میگیرن، چون زنها شاغل شدن ما مردا نمیتونیم کار پیدا کنیم؟ خیلی جالبه. اگر بحث استثماره، اگر بحث کارگر ارزان قیمت، کار کردن زیر حداقل دستمزده،
بله، کارفرما داره میچزونه و داره سوء استفاده میکنه. این بده. من از این نظر با شما همراستم، اما من ندیدم برای زن ایرانی از این واکنش نشون بدین. خیلی جالبه. میدونین کجا دیگه از شما این واکنش دیدم؟ اینجا. این ویدیو رو ببینین، مال چند هفته اخیره. بعد یه عده اومدن تو توییتر دارن فوش میدن به اون مسافر در به دری که نشسته و دارن تشویق میکنن اونی که داره این کارو انجام میده. دارن میگن آره اصلا ما بودیم با چاقو میزدیم، پارش میکردیم، از قطار مینداختیمش بیرون. عزیزان بذارین از من زن به شما نصیحت. از من زن به شما نصیحت. کسی که برای یک زن افغان شاخ و شونه میکشه و قلدری میکنه، پس فردا شک نکن برای یک زن ایرانی تو خیابون مترو یا هر جای دیگه شاخ و شونه میکشه و قلدری میکنه. خب پس انقدر فکر نکنین که اگر پاچه‌خواری یک نژاد پرست فاشیستو بکنین بهتون کاپ قهرمانی میدن. نه عزیزان من، این دودش پس فردا تو چش خود من شما میره. نکنین این کارا رو، زشته. اومدن این عکسو دارن نشون میدن به عنوان اینکه پس فردا افغان‌ها قراره که ایران رو فتح کنن. من ترجیح میدم در برابر این عکس سکوت کنم، ولی به جان خودم ورژن داخلیشو داریم. به این عکس استناد میشه برای ترسوندن مردم از مهاجرای افغانستانی. دائم سعی میکنن بگن که مهاجرای افغان همون نماینده های طالبانن، طالبان محبوب مردم افغانستانه و افغانی مساوی با طالبان. میخوام این گزاره رو با هم بررسی کنیم که آیا مردم افغانستان مساوی با طالبان هستن؟ توجه شما رو به این آمار جلب میکنم. چراغان به فنانان صلوات. زمانی که طالبان روی کار میان توی افغانستان کلاً 25% از زنها میرفتن مدرسه. طالبان که میان رو کار این 25% میشه 0%. بعد که طالبان میرن فکر میکنین چند درصد از زنها به دانشگاه و مدارس راه پیدا میکنن؟ 75%. حالا هی بگین اینا تفکر طالبانی دارن و با اونا همسوان. این ویدئویی که اینجا دارم بهتون نشون میدم زمانی که طالبان مجددا به قدرت میرسید، همین چند سال پیش بود، توی تهران اتباع افغانستانی میان تظاهرات میکنن و شعار میدن علیه طالبان. پس اینا کیان؟ یا شهر طالب فرار کردن اومدن اینجا. بفهمین داستانو. کسی به ما اهمیت نمیده و ما توی تاریخ هم میمیریم. خیلی خنده دار. یا مثلا این دخترم طالبه؟ البته ایران نیست ولی به هر حال این شبیه طالبان حرف میزنه به نظرتون؟ این یارو متوسل شده به تست ژنتیک که بگه ما آریایی هستیم، هزاره‌ها مغولن. فکر کنم شما اسم خراسان قدیم به گوشت نخورده. استان خراسان کنونی یه بخش خیلی کوچیکی از خراسان باستانه، خراسان قدیمه. میدونم که با این حرف شاید یه سری خوششون نیاد، ولی این یه واقعیته که هم به لحاظ فرهنگی و هم به لحاظ نژادی قومی که البته مبحث نژاد و ژنتیک خیلی وقته که منسوخ شده است، شباهت و نزدیکی بسیار زیادی وجود داره بین افرادی که زمانی در خراسان قدیم زندگی میکردن و اون خراسان قدیم الان 3 تیکه شده توی افغانستان، ایران و تاجیکستانه. برای همین هم هست که شما نمیتونید صرفاً با استناد به چهره یک شخص افغانستانی بیاین و نفرت پراکنی کنین، چون عملاً دارین گل به خودی میزنین، عملاً دارین قیافه مردم کشور خودمون رو مسخره میکنین که شباهت قومی، شباهت نژادی و شباهت تاریخی به مردم این کشور دارن. یه موردی که من تو توییتر متوجه شدم و قبلا نمیدونم میگم تراژدی مسخره از خنده‌داری یا چی، وقتی که یه قاتل سریالی خیلی معروف توی ایران به اسم خفاش شبو میگیرنش، توی بازجوییاش بهش نقشه افغانستان رو نشون میدن، میگن که خونت کجاست، اهل کجایی. این آدم اهل استان خراسان شمالیه. مشخصاتش رو اینجا می‌نویسم. برای همین گفتم وقتی می‌خواید نژاد پرستی کنین حداقل گل به خودی نزنین، چون عملاً دارین یه بخش زیادی از بومیان همین ایران با مرز سیاسی امروزمون هم تارگت قرار میدین. البته رسانه‌های داخلی از قبل از انقلاب ید طولایی در این زمینه داشتن. بعد طبق این توضیحات، تفاسیر و این نقشه مسخره ژنتیک برای من یه سوالی پیش اومده. ایرانی کیه؟ ایران چیه؟ شما ایران چی تعریف میکنین؟ خیلی جالبه. شما اول میگین ایران فرست، نمیدونم اول ایران، ما مشکلات خودمونو داریم. از اون طرف
بعدن تو رفتار کردار خیلی از شماهایی که این حرفا رو میزنین میبینین که خب اون که قومیته، نه اون که لهجهش فلانه، نه این که زبونش فارسی نیست، تو هم که چون فلان خطه ایران به دنیا اومدی اتوماتیک بعد از خروج از رحم مادرت تجزیه طلب هستی. ایرانی فقط من مرد شیعه سفید پوست رده بالایی که معلولیت نداره و دگرجنسگراست. آیا شما این را تعریف میکنید؟ چون من خیلی جاها دیدم که خیلی از جمعیت خود ایران که شناسنامه ایرانی دارن و تا 7 جد آبادشون تو این خطه دارن زندگی میکنن و دارین بهشون میگین اتباع بیگانه، نمیدونم تجزیه طلب فلان بیسار، فقط به خاطر اینکه زبونشون فارسی نیست. اگر زبان فارسی رو بخوایم ملاک قرار بدیم که خب اینا از ما فارسیشون بهتره و تازه فارسیشون اصیل تره. اگر بخوایم میراث تاریخی فرهنگی خراسان قدیم رو بررسی کنیم، ایران قدیم رو بررسی کنیم که باز هم اونا به اندازه ما ایرانیان، حتی ایرانی تر هم هستن یه جاهایی. اگر بخوایم مذهب رو ملاک قرار بدیم که البته با این مؤلفه خیلی موافق نیستم، باز هم اکثرا اینا شیعن، اینایی که دارن پا میشن میان ایران. من نمیفهمم مشکلتون دقیقاً با کجاست. تعریف شما از ایران و ایرانی بودن چیه؟ چون اگر بخواید فقط شهروندانی که در این مرز سیاسی زندگی میکنن و حساب بکنین، همین الان خیلی ها فقط به واسطه زبونشون از حقوق شهروندی برخوردار نیستن. مامان برو. این توییت رو با هم نگاه کنیم. ممکن است توسط اتباع ربوده شده باشد. هیچ فکت، هیچ منبع، هیچ خبر قطعی وجود نداره که این دختر توسط افغان‌ها ربوده شده باشه، چون احتمال داره میده دستاویزی کرده که بیاد دریوری بنویسه تو اینترنت. این عکس با هم بررسی کنیم. این عکس خیلی تابلوئه که با هوش مصنوعی ساختنش. حالا بماند که کدوم بیمارستان در ایران بیمار و پرستاراش این شکلی هست. شما به من آدرس بده، من با سر میرم اونجا پسدری میشم که ای تولا یونیفرم پرستارامون این شکلی بوده. بعد اومده یه فرهنگ مرد سالارانه از کشور افغانستان رو مسخره کرده که البته اون سنت مرد سالارانه باید نقد بشه، باید مسخره بشه، اما نه با کاور نژاد پرستی. اوکی؟ اینا هی شکم بچه دار میشن تا به امید اینکه یک پسر به دنیا بیارن. این یه واقعیت دردناکیه که من توی یه ویدیوهای قبلی چنل خودم توی کارت های بالای ویدیو میذارمش، عکسش رو اینجا نشون میدم، توی دیسکریپشن هم لینکشو براتون میذارم. قبلا به این واقعیت دردناک پرداختم. یه کتابی هست که خیلی سال چاپ شده و جالب، زمانی من در مورد اون کتاب ویدیو ساختم که اون موقع طالبان مجددا رو کار نیامده بود. اسم اون کتاب دختران زیرزمینی کابل. و بله، در اون کتاب داره به این مسئله اشاره میکنه که زنها به حاشیه رونده بشن، زنها ارزش و ارج و قربی نداشته باشن و ارزش یک خانواده به تعداد فرزندان پسرشه. خانواده هایی هم که هیچ جوره دختردار نمیشن در نهایت سعی میکنن که دخترشون رو جای پسر جا بزنن تا یه کارکردی تو اون جامعه داشته باشه. توضیحات بیشتر توی اون ویدیو برین بشنوین. من نمیخوام بگم که این فرهنگ اشتباه وجود نداره، ولی یه مشکلی هست. این فرهنگ اشتباه توی ایران هم وجود داره. من یادم نمیاد که شما در این مورد حرفی زده باشین. خیلی جالبه، یهو فرزند دختر آدم حساب نشدن و پسر دوست بودن افغان‌ها بده، که واقعا هم بده. اما همین فرهنگ مزخرف رو اگر فمینیستا در ایران بیان نقد کنن، شما بهشون میگین پهنیزم. من نمیدونم قسم حضرت عباستون رو باور کنم یا اون دم خروستون رو. یا مثلا این عکس. اینم روایت کسیه که تجربه نژاد پرستی تو خاک غریب رو تجربه کرده. 35 سال کوفتی اینجا زندگی کردم. باید هر سال اقامتمو تمدید کنم. 2 ماه درگیر تمدید ویزام. تمدید نکنم روزی 200,000 تومان باید جریمه بدم. اومدم مترو بلیطمو شارژ کنم که نوشته کد اتباع یا کد ملی تو بزن. شارژ نکردم. دلم میخواد اینقدر با لگد بزنم لهش کنم که دیگه ترکیب اتباع خارجی رو بهم نشون نده. یه مشکلی که توی ایران وجود داره و من قبلا هم مشابهش رو توی ویدیوهای قبلیم بهش اشاره کردم، اینه که ما افرادی توی کشور داریم که نسل دوم، نسل سوم هستن. بعضن اصلا طرف افغانستان رو ندیده، تو ایران به دنیا اومده. هر جای دیگه دنیا بود اتوماتیک فقط به خاطر اینکه اینجا به دنیا اومده شهروند حساب میشد. ما نه تنها شهروند حسابش نمیکنیم، بلکه هی داریم تو سرش میزنیم اتباع بیگانه. بابا اصلا خودش که هیچی، پدر مادرش افغانستان رو ندیدن، این کجا بره؟ این ایرانیه دیگه، کی میخوایم اینا بپذیریم؟ میدونین تو کدوم ویدیو بهش پرداختم؟ اینجا عکسشو نشون میدم، توی کارتای بالای ویدیو هم لینکشو براتون میذارم و همچنین تو دیسکریپشن.
جایی که دارم کتاب و سریال پاچینکو رو معرفی میکنم. در ضمن فصل جدید پاچینکو به زودی قراره که توی نتفلیکس پخش بشه، ولی فعلا شما هم فصل 1 رو بریم ببینین، کتابم بخونین. دقیقاً تجربه مشابهیه از کره‌ای هایی که چندین نسل توی ژاپن به دنیا اومدن، بزرگ شدن، ولی ژاپنی حساب نمیشن. از اون ور کره‌ای‌ها هم اینا رو کره‌ای حساب نمیکنن، حتی به چشم خائنم بهشون نگاه میکنن. این در به در کجا برن، کجا وطنشونه. در این زمینه اون کتاب هم تم نزدیکی داره، بهتون پیشنهاد میکنم که بخونین، اون ویدئوی منم ببینین. یا مثلا این توییت که این کاربر به نظرم خیلی هوشمندانه جواب داده. طرف داره میگه که چرا توی مهاجرای افغان شما آدم حسابی تحصیل کرده یه شغل درست درموندار نمیبینیم. گفتم خیلی از این افراد چندین نسله که دارن توی ایران زندگی میکنن و هنوز ایرانی حساب نمیشن. یک بخش زیادی از مهاجرای افغان توی ایران رو این گروه تشکیل میدن. این که این گروه در فقر، در محرومیت، در عدم دسترسی به موقعیت‌های آموزشی و شغلی هستند، این رو من باید یقه شما رو بگیرم که شما چه کم کاری در کشور انجام دادی به عنوان سرزمین مقصد که این افراد همچنان در گروه فرودستن، مهارت درست درمونی یه سریشون ندارن، شغل درست درمونی هم یه سریشون ندارن. ما در واقع باید طلبکار شما باشیم. الان میخوام به اولین سوال جواب بدم. آیا افغان‌ها ذاتاً موجودات کثیف، پلید، نفهم، عقب افتاده و فلان فلانی هستند؟ بیایم سر بزنیم به منشور جهانی حقوق بشر. این منشور کی نوشته شده؟ منشور بعد از کثافتکاری‌ها و فجایع جنگ جهانی دوم با 70 میلیون کشته و هزاران انسان آواره نوشته شد که دیگه از کثافتکاری و فجایع بعدی جلوگیری کنه. حالا منشور حقوق بشر در مورد انسان‌ها چی داره میگه؟ بیایم با اولین بخشش شروع کنیم. ماده 1: تمام انسان‌ها آزاد زاده شده و در حرمت و حقوق با هم برابرند. عقلانیت و وجدان به آنها ارزانی شده و لازم است تا با یکدیگر عادلانه و صمیمی رفتار کنند. پس منشور حقوق بشر جفنگی شما میبافید رو به رسمیت نمیشناسه. یه تضاد جالبه که توی اخبار مرتبط با اتباع افغانستان توی ایران بود. از یه طرف ما اطلاعی از تعدادش رو نداریم و از اون طرف میگیم که با قاطعیت 15 میلیون نفر وارد ایران شدن. داداش شما میدونی 15 میلیون نفر یعنی چند نفر؟ ما هر روز کشته داریم میدیم توی این مملکت به خاطر تصادفات جاده‌ای، به خاطر پراید و بد رانندگی کردن و اینا. کشته های جنگ ایران و عراق هم شما حساب بکنید، کشته های کرونا هم حساب کنید. اینا روی هم رفته 15 میلیون نفر نمیشه. میدونی 15 میلیون نفر چند نفره؟ 15 میلیون انسان از نزدیک دیدی؟ میدونی چقدر جمعیت، چند درصد، چقدر آدمی زاد از نزدیکه؟ این آمار رو از کجاتون آوردین؟ از اون ور میگه ما تعداد نداریم، از اون ور میگین آمار عجیب غریب از خودتون در میارین. خب معلومه که وقتی این حرفا رو دارین میزنین و هیچ سند و مدرک درست درمونی هم براش ارائه نمیدین، به عقل گویندت باید شک کنیم. بعد این موضوعی که وجود داره، به خاطر وضعیت کشور افغانستان ما بخوایم یا نخوایم یه تعدادی افراد به ایران وارد میشن. اکثرا قصد موندن ندارن، صرفا میخوان بیان اینجا یه مهارتی یاد بگیرن، یه زبانی یاد بگیرن و بعدم مهاجرت کنن، فرار کنن. وقتی میتونن یه کشور بهتر برن، وقتی که به خاطر افغان بودن بهشون پناهندگی داده میشه چون جنگ زده حساب میشن، چرا ایران بمونن؟ ایرانی که خودمونم به زور توشیم، خودمونم داریم ازش فرار میکنیم. و این هم یک واقعیته که معمولاً کارهای سیاه، کارهایی که امنیت شغلی نداره، کارهایی که بیمه نداره، کارهایی که جون افراد به خطر میندازه و هیچ ایرانی حاضر نیست تن بهش بده رو معمولاً میدین دست این قشر. باورتون نمیشه؟ اوکی، بیایم به چند تا از خبر حوادث کارگری در چند سال اخیر توی ایران نگاهی بندازیم. در مهر سال 1402 یک کارگر 60 ساله که فامیلیش حسنزاده بوده توی مشهد میکشوننش به یه باغ انگور و میکشنش. الیاس محمدی پاکبان پارک نیایش که خیلی خبرش معروف شد، دقیقاً همینجوری به قتل رسید زمانی که فکر میکنن داره به پرچم ایران بی‌حرمتی میکنه، در صورتی که در به در داشت نصف شب خیابونا رو تمیز میکرد.
23 تیر ماه 1399 یک کارگر 23 ساله تبعی افغانستان داشته میرفته بالای تیر برق فشار قوی توی خیابون دماوند که در دم بر اثر برق گرفتگی جون خودش رو از دست میده. بر اساس آماری که وزیر امور مهاجران افغانستان اعلام کرده، حداقل در اون سال جمعیت کارگران افغانستانی در ایران نزدیک به 2,400,000 نفره که سال 99 کارگراشون کلا 2 میلیون نفر بودن. حالا درسته که بعد از اون طالبان رو کار اومد و جمعیت مهاجرها هم توی ایران بیشتر شد، ولی دیگه 15 میلیون نیستن انصافا. خیلی از این کارگرها فاقد هر گونه امکانات ایمنی کار هستند. به گفته معروف قادری، رئیس اسبق اتحادیه ملی کارگران افغانستان، ارزش جان یک انسان افغانستانی نادیده گرفته می شود. منبع بیشتر میخواین؟ اوکی. روز یکشنبه 17 مرداد ماه 1400 یک کودک کار در قم حین سنگبری داخل چاه سقوط میکنه و جون خودش رو از دست میده. ما از این بچه‌ها کم نداشتیم. یادم نیست چه سالی بود، ولی 2 تا بچه بودن که یه زمانی تو توییتر هم خیلی خبرشون پر شده بود که زمستون بود و اینا توی آجرپزی داشتن کار میکردن، در اثر گاز گرفتگی جون خودشون رو از دست میدن و ما کلی کودک کار این مدلی توی ایران داریم. بچه‌ای بود که ویدیوش اینجا دارم نشون میدم اصلا نمیدونست آرزو چیه. یه زمانی گفته میشد این بچه تبعی افغانستانه. الان نمیدونم واقعا تبعی ایرانی بود یا افغانستانی، ولی میخوام بگم که این بچه‌ها وضعیت بدی دارن. مامان نوش جونه قربونت برم. تو ظرف آب داری؟ جونه. یه افسانه‌ای که داره تو توییتر بهش دامن میزنه اینه که این افراد دارن میان به بهونه سرمایه‌گذاری اینجا خونه میگیرن و شهروند میشن، زندگی میکنن. یه موضوعی، شما اگر قانون اساسی ایران رو بخونید، اولا حق تابعیت ایرانی به این مفتی‌ها داده نمیشه. بعدم کسی که مهاجره اصلا به این راحتی اجازه خرید و فروش زمین نداره. به قوانین مملکت خودمون مراجعه کنین لطفاً. و نکته شماره 3، آقا جان، همه جای دنیا سرمایه گذار خارجی جذب میکنن و اصلا یکی از راههایی که بتونن سرمایه گذار خارجی جذب کنن اینه که میگن اوکی شما پول بذار، مملکتمون رونق بگیره، در ازای پولی که داری میذاری ما بهت شهروندی میدیم. خیلی از شما اینجوری دارین تو سرت خودتون میزنین که سر از کانادا و این ور اون ور در بیارین. چطور مهاجر افغان خواست بیاد اینجا این سرمایه گذاری انجام بده؟ بد شد. این چرخ اقتصاد مملکت رو داره میگردونه. اوکی، من در مورد لاکچری پولداراشون هم حرف نزنم، در مورد کارگرا و فرو دستاشون بخوام توی ایران حرف بزنم، بازم این امر صادقه. ما انقدر که داریم متاسفانه بهره برداری اقتصادی و استثمار میکنیم، میچزونیمشون و از اونا کار میکشیم و منفعت اقتصادی داره حضورشون، بودنشون اونقدر که فکر میکنیم تهدید نیست. اما چی باعث میشه که ما فکر کنیم تهدیده؟ اینجاش قشنگه. قبل از اینکه به جواب سوال قبل بپردازم، یه نکته‌ای هم می‌خواستم با استناد به قوانین ایران اشاره کنم که اتباع هر جایی تو کشور حق اقامت ندارن. یعنی کسی که در ایران مهاجره تو یه سری از استان‌ها مثل استان‌های مرزی اصلا حق اقامت نداره. خب پس این افراد هر جایی نمیتونن زندگی کنن، هر شغلی هم نمیتونن داشته باشن. بعد از تفاوت فرهنگی داریم میترسین. چرا از تفاوت فرهنگی داریم میترسین؟ پیشرفته ترین کشورهای دنیا به لحاظ اجتماعی، به لحاظ رفاه، به لحاظ اقتصادی، به لحاظ قدرت نظامی اتفاقا کشورهای مولتی کالچرن، کشورهایی هستن که فرهنگ‌های مختلف کنار هم دارن میان. الان میخوام با استناد به 2 تا مقاله علمی این حرف رو به شما ثابت کنم. عکس مقالات رو دارم نشون میدم. مثلا مقاله اول How diversity makes us smarter، چجوری تنوع باعث میشه که ما باهوشتر باشیم. نویسندش اینه، مقالهش ساینتیفیک امریکن منتشر شده تاریخ 1 اکتبر 2014. این مقاله توضیح میده که چجوری تنوع باعث افزایش خلاقیت، تصمیم گیری بهتر، حل مسئله و چیزایی از این قبیل میشه. نویسنده نشون میده که چطور حضور افراد با پس‌زمینه‌های مختلف در یک گروه میتونه باعث ایجاد دیدگاه متفاوت بشه و عملکرد گروه رو ببره بالا و تنوع رو هم ببریم بالا. و اگه تنوع رو ببریم بالا، بهره‌وری هم میره بالا. مقاله دوم، بچه‌ها لینک‌های اینا رو من توی کپشن براتون میذارم. Unlocking the benefits of diversity, inclusive multiculturalism and positive organizational change. ریسرچ گیت من این مقاله رو پیدا کردم. این مقاله اومده و
توی سازمان‌ها چند فرهنگ‌گرایی و اینکه نژاد و رنگ پوست افراد رو نادیده بگیریم چه تأثیری میذاره. تفاوت‌های فرهنگی نژادی که در نظر گرفته نشده و افراد تو اون سازمان و گروه راه دادن، این مقاله نشون میده که این رویکرد مزایای خودش رو داشته، چالش‌های خودش رو هم داشته، ولی در نهایت پذیرش کامل چند فرهنگ‌گرایی میتواند منجر به تغییرات مثبت در سازمان‌ها شود و به افزایش انسجام و بهره‌وری منجر گردد. بچه‌ها من این مقاله علمیه، براتونم رفرنسشو میذارم که هر کی حالاش بره کاملش رو بخونه. این از مقالات علمی که داره نشون میده حضور افراد متفاوت با ما تهدید نیست، میشه ازش به عنوان فرصت هم استفاده کرد. حالا من این همه اومدم ریاکت انجام دادم روی توییت هایی که توی توییتر و جاهای مختلف وجود داره. میخوام یه توضیح مختصری بدم از نژاد پرستی و بیگانه ستیزی. بیگانه ستیزی یا زنوفوبیا میشه نفرت و ترس از افرادی که فرهنگ متفاوتی از ما دارن و با ما فرق دارن. این ترس اغلب بر اساس اطلاعات نادرست، کلیشه ها و تعصبات شکل میگیرد. افراد بیگانه هراس ممکنه که به مهاجران و پناهنده ها یا افرادی که از نظر اینا غریبه حساب میشن با بدبینی و خصومت نگاه کنن. نژاد پرستی چیه؟ نژاد پرستی توهم اینه که ما خوبیم بقیه انن. نژاد پرستی به معنای باور به یک برتری نژادی نسبت به نژادهای دیگر است، یا از نظر فرهنگی یا از نظر ویژگی‌های دیگه. این باور غلط به تبعیض، نابرابری و حتی خشونت علیه گروه‌های نژادی اقلیت منجر می‌شود. چرا بیگانه هراسی و نژاد پرستی وجود داره؟ بیایم با هم عواملش رو بررسی کنیم. ترس از تغییر. من توی ویدئوی عکسشو اینجا میذارم، کارت ها و تو دیسکریپشن یه کتاب براتون خلاصه گفتم که توی اون کتاب دقیقاً داره به این ترس میپردازه. ذهن ما از تغییر خوشش نمیاد، ذهن ما ثبات دوست داره، از ثبات احساس امنیت میگیره. برای همین حفظ وضع موجود خیلی وقتا چیزیه که همچی خیلی هم ازش بدمون نمیاد، حتی اگه اون وضع موجود یک وضع گوه باشه. اون ویدیو رو تماشا کنین، یادتون میده که چجوری شورش کنین به وضع گوه موجود بگید نه. یکی دیگه از دلایل نژاد پرستی و بیگانه هراسی میتونه تعصبات فرهنگی باشه. فکر کنیم که حالا مثلا ما یه گوه خاصی هستیم و بقیه از ما کمترن. دلیل بعدی میتونه ناآگاهی باشه. خیلی وقتا رسانه ها دقیقاً در این راستا عمل میکنن که ما اطلاعات اشتباه در مورد اون گروه مهاجر یا حالا غریبه داشته باشیم که ما ورژن داخلیشو در رابطه با افغانستانی ها داریم. خبرنگارهایی داریم که عامدانه دارن خبر دروغ و رعب و وحشت نشر میدن که به دلایلی من اسم نمیارم. رقابت اقتصادی. خیلی وقتها بیگانه هراسی و نژاد پرستی یک توجیه اقتصادی داره. فکر میکنم امین قضایی در مورد این ماجرا یک مقاله‌ای نوشته بود. الان حضور ذهن ندارم. همیشه نژاد پرستی به خاطر کینه ها نیست. معمولاً کم پیش میاد که علتش کینه باشه. بیشتر وقتا رقابت‌های اقتصادی و اون تضاد طبقاتیه که باعث میشه که ما به اون گروه مهاجر، به اون گروه با نژاد و ملیت متفاوت حس خوبی نداشته باشیم. بذارین یک حماسه بسیار ناافتخارآفرین بهتون نشون بدم. توی تاپ 10 بدترین کشورهای دنیا از نظر نژاد پرستی ما این رتبه رو داریم. اسکرین شات منبعش هم دارم براتون میذارم. ما این رتبه رو داریم. نقطه پررنگه رو میبینی؟ این ایرانه. این جدول رو میبینی؟ این ایرانه. یعنی خاک تو سرمون رسما. پیامدهای نژاد پرستی و بیگانه ستیزی چیه؟ خب اولین و مهمترین پیامدش تفرقه بنداز، حکومت کن. مردم رو داریم میندازه تو جون هم. پیامد دوم ترویج خشونت. پیامد سوم، یا بهتر بود این پیامد دوم باشه خشونت، پیامد سوم باشه نابرابری و تبعیض. و همونطور که قبلا تو ویدیوهام گفتم، نابرابری و تبعیض و خشونت دست در دست هم دارن و هوای همدیگه رو دارن، همدیگه رو پشتیبانی میکنن. این یه سیکل معیوبه. اگر تا اینجای ویدیو رو دیدی و از حرف زدنم نکاتی که بهش اشاره میکنم و موضوعاتی که دست میذارم روش خوشت اومده، چنل رو سابسکرایب و با لایک و کامنت از من حمایت کن. حمایت های شما باعث میشه که من دلگرمی بگیرم و بیشتر وقت بذارم و ویدیوهای بیشتری بسازم. همچنین من توی دیسکریپشن یه لینک دونیشن گذاشتم که هر کی هر چی کرمشه میتونه از من حمایت مالی کنه تا اپیزودهای بیشتر و بهتری بسازم. الان این نورها و
تیر و تخته و دکور الان رو دارین میبینین. این با حمایت‌های مالی شما مخاطبین عزیز تهیه شده. پس فکر نکنین که این پول داره جای بدی خرج میشه. نه، اگه با ویدیوهای قبلی مقایسه کنین میبینین که کیفیت کارم بردن بالا. پس حمایت چه از کانال یوتیوبم و چه از دونیشن لینک یادتون نره. حالا من این همه در مورد نژاد پرستی و بیگانه هراسی صحبت کردم و کلی نمونه از افغان ستیزی توی ایران مثال زدم و عکس و ویدیو بهتون نشون دادم. حالا میخوام این موضوع رو تئوریک و از کتاب با هم بررسی کنیم. اگر تازه به چنل من اومدین، من قبلا توی یوتیوبم یه ویدیو در این زمینه ساختم. 3 کتاب بهتون معرفی کردم. اولیش این کتابه که یه کتاب مصور خیلی باحاله. دومیش و بهترین کتابی که در زمینه فاشیسم هر کس میتونه بخونه، فاشیسم مفر جامعه سرمایه‌داری، نوشته راینهارد کانل، ترجمه منوچهر فکری ارشاد. این کتاب قبل از انقلاب چاپ شده، دیگه هرگز تجدید چاپ نشده. PDF-ش تو اینترنت هست. منتها از بس این کتاب معرکه بود، من سعی کردم که خیلی آماتور با حداقل امکانات، بدون میکروفون، بدون سواد و تدوین صدا و پر از توپق و غلط خوندن، این کتابو صوتیش کردم توی چنلم تو یوتیوب گذاشتم. لینک پلیلیست کتاب صوتی رو اینجا میذارم. اگر خواستین اونو گوش بدین، ولی خیلی توقع نداشته باشین چون کار آماتوریه. PDF کتاب تو اینترنت هست، چاپیش گیرتون نمیاد. این کتاب بی‌نظیره و همچنین این مقالات لئون تروتسکی در مورد فاشیسم چیست و چگونه میتوان با فاشیسم مقابله کرد رو من توی اون ویدیو براتون معرفی کردم. ولی دوباره من این کتابا رو به خودم آوردم توی این ویدیو که اگر اون ویدیو رو ندیدین، اینجا توی جاهای بهشون ارجاع بدم. اما کتابی که اصل مطلبه و امروز میخوام روی اون مانور بدم، علیه فاشیسم. آنتونیو گرامشی اینو نوشته. یه سری گزیده مقالاته که توی این کتاب چاپ شده قبل از اینکه این آدم به زندان بیفته. و اگه نمیدونین، گرامشی کسیه که زمان موسولینی به خاطر اینکه جلوی فاشیستا وای میساده میره زندان. بعد در انتهای این کتاب هم چند تا یادداشت وجود داره که اینا مرتبط با فاشیسم و یادداشت‌های گرامشیه. حالا من قبل از این که بیام بگم که این موخوشگله کی بود، چی میگفت، حرف حسابش توی این کتاب چیه، من میخوام از انتها برم به اول. یعنی در مقالات پایان کتاب یک مقاله اومده از یک شخص آمریکایی که این شخص آمریکایی این مقاله رو زمانی نوشت که ترامپ داشت رأی می آورد تو آمریکا و میخواد حالا هشدار بده ضد ترامپ که بگه آره اینا جریانات فاشیستی یا نباید دست کم بگیریم این حرفا. چون یک نزدیکی داره با شرایط امروز ایران، من از اون مقاله شروع میکنم و بعد میرم سر وقت گرامشی. تأکید میکنم این مقاله در مورد شرایط آمریکاست. هر گونه شباهتی کاملا تصادفی میباشد. بچه‌ها بذارید من اینو نشونتون بدم چقدر تو این کتاب با خودکار نکته نوشتم و قرار از تو نکاتی که دست نوشته‌های خودمه براتون بخونم. نه مقاله‌ای که میخوام بهش استناد کنم بخشی از یک سگانه است که من الان کلا میرم سر وقت سگانه. همزمان که دارم در مورد هر مطلب صحبت میکنم، هم گزیده‌هایی از فرازهای این کتاب رو براتون بخونم، جاهایی که با افغان ستیزی یا نژاد پرستی مرتبطه. شکست پرولتاریای انقلابی در این دوران سرنوشت ساز به خاطر نارسایی‌های سیاسی، سازمانی، استراتژیک و تاکتیکی حزب کارگر بود. پرولتاریا موفق نشد در رأس شورش اکثریت بزرگ مردم قرار گیرد و از آن برای برپایی دولت کارگری بهره ببرد. به همین دلیل پیروزی فاشیسم در 1922 را نباید پیروزی بر انقلاب، بلکه باید نتیجه شکست نیروهای انقلابی دانست که از ضعف درونی رنج می بردند. گرامشی، تزهای لیون، ژانویه 1926. توی اون سگانه صفحه 117 نویسنده اومده و پدیده فاشیسم و شخص موسولینی از منظر جرم شناسی و جامعه شناسی جنایی بررسی کرده. راستی اگر به این موضوع، یعنی جامعه شناسی جرایم خشونت‌آمیز و جامعه شناسی جنایی علاقه دارین، هفته دیگه این موقع چنل منو دنبال کنین چون قراره یه ویدئوی تخصصی براش بسازم. نویسنده فعلا اومده از این زاویه تحلیل کرده، بعد در پرده دوم مطرح میکنه که آیا خشونت راهگشا، صفحه 121. توی این بخش میلتون براکر که مسئول دفتر روزنامه نیویورک تایمز توی روم هست
میاد و توصیف میکنه که زمانی که موسولینی دستگیر میشه و خودش و یارانشو اعدام میکنن واکنش مردم چی بوده. میگه یه عالمه آدم اومدن تماشا و با لذتی که پاره شدن این آدم رو تماشا کردن و از این تعجب میکنه که چرا کسی صداش تر نیامد که حاجی این کاری که داره میکنه خشونت این خشونت، این حجم خشونت بی حد و حصر هم چیز خوبی نیست و کسی اعتراض نکرد. بعد میگه که صفحه 123 واقعیت این است که تاریخ نشان داده کسانی که مکتب توتالیتاریسم را سرلوحه حیات سیاسی و اجتماعی خود قرار دادند، دم و بازدمشان توسط پژواک خشونت متأثر از اقداماتشان قطع می شود. به بیان دیگه میخواد بگه که این چرخه خشونت آخر یه جایی یقه خود ما رو میگیره. بعد میاد و نگاهی به تاریخ ایتالیا میندازه و اصلا چجوری جنبش فاشیسم شکل میگیره، قوی میشه. صفحه 130 میگه که آیا به این نتیجه نرسیدند که ذبح حق و بایکوت هویت نه تنها خشونت را در لایه‌های مختلف آن زمانه ایتالیا تزریق کرد، بلکه با بررسی رابطه هویت و خشونت میتوان به این نتیجه گیری دست یافت که فاشیسم هم ثمره‌ای از نوعی بی‌هویتی است. نکته خیلی جالبی به نظرم دست میذاره روش، بحث ارتباط خشونت و هویت. اومده و ساختار سیاسی فاشیسم رو توی ایتالیا بررسی میکنه و میگه آقا اعضای این حزب از کجا آمده بودن؟ اون کادر و هیئت مدیره و اعضای عادی اینا اکثریتشون کی بودن؟ 1. سازمان بالیا که کارش جذب پسرای 8 تا 14 ساله بوده. 2. سازمان آوانگاردیا که کارش جذب پسرای 14 تا 18 ساله بوده. 3. این سازمانی که اسمش رو اینجا می‌نویسم نمیتونم صحیح بخونمش که کارش جذب پسرای 18 تا 21 سال بوده. 4. سازمان سربازان فاشیست که طرفدار این بوده که سربازا رو بفرستن به خدمت سربازی اجباری. حالا وقتی که میبینیم که دقیقاً بدنه این حزب فاشیست از کیا تشکیل شده، به خوبی میبینیم که فاشیسم سازوکار دقیقی داشته برای اینکه همه جور آدم و همه جور گروه سنی رو جذب کنه. سبب میشه که انسان‌ها اونایی که حداقل درگیر بحران هویتن خوب به کار بگیره و از اون انرژیشون برای خشونت ورزی استفاده کنه. در ایتالیای آن زمان هم همین مسئله صادق بود. نظامیانی که از جنگ جهانی اول برگشته بودند و خود را در برابر آرمانها تهیدست می‌دیدند، دست به تصرف زمین‌ها زدند و حتی وعده انحلال ارتش هم به تأخیر افتاده بود. اینها همان کسانی هستند که به اصطلاح امروزی کلاه سرشان رفته بود و حالا به دنبال تسویه حساب بودند. اما تسویه حساب از کی؟ آیا میرفتن یقه اون بالا دسته رو میگرفتن که با جنگ زندگی اینا رو نابود کرده بودن؟ نه، زورشون به خودشون بدبخت‌تر میرسه، میزنن تو سر اون. حالا میگم من خیلی وارد جزئیات نمیخوام بشم. بعد که ما این سگانه رو وارد پرده سوم میشیم، داره میگه که فاشیسم زنده است. اینجاشه که مشخصا در مورد آمریکاه. صفحه 140 آنچه در مورد فاشیسم امروزه به گونه‌ای دیگر تلالو دارد 3 مورد است: هویت، خشونت و در نهایت قدرت. انا این توضیحات داره میاد پایین. فاشیسم دقیقاً همین است، با این تفاوت که موسولینی تمام این 3 عنصر یعنی هویت، خشونت و قدرت رو با ناسیونالیسم در هم آمیخت. میام صفحه 143. ولی راست افراطی امروز که بعد از سال 2015 شکل گرفت در نتیجه بحران مهاجرت توی اروپا از مجارستان گرفته تا آلمان، هلند، سوئد و غیره تا حد زیادی تدافعی است. راستگرایان افراطی به دنبال فتح یک کشور یا خونریزی نیستند، بلکه منتقد سیاست دولت‌هایی هستند که خودشان باعث تقویت ماشین جنگی داعش، سازمان جهانی القاعده و چه طی 2 دهه اخیر شده است و حالا شاهد بازخورد همان راهبردها در کف خیابان‌های خود هستند و فرانسه نمونه علنی آن است. پایین صفحه. فارغ از تفاوت فاشیسم و راست افراطی باید متوجه بود که جریان‌های نئونازیسم و نئوفاشیسم در بسیاری از کشورهای اروپا و حتی در قلب آمریکا جان دوباره گرفتند. بعد اومده یه سری مثال از ایتالیا زده. بعد صفحه 145
چه کسی باورش می شود که در سال 2022 که فناوری هر روز و هر ساعت در حال پوست اندازی است، هنوز تفکر موسولینی، هیتلر و مانیفست آنها در خیابانها مرور و اجرا می شود؟ صفحه 148 به فاشیسم مذهبی و داعش پرداخته، به طالبان هم پرداخته، اما قسمت مورد علاقه من اونجایی که در مورد پاندمی کرونا داره صحبت میکنه که اطلاعات به نسبت جدیدتره. در اوضاع و احوال پاندمی کرونا هم ما شاهد نوعی از فاشیسم بودیم. شکی وجود ندارد که دولت‌ها علنا در مقابله با این ویروس غافلگیر شدند. همین امر موجب بی‌اعتمادی به دولت‌ها شد و از جهت دیگر شاهد سرخوردگی اجتماعی و بی‌هویتی در مقیاس جهانی بودیم. به موازات این وضعیت اقتصاد و تجارت به طور کلی از کار افتاد و حالا باز هم این سرمایه‌داران بودند که به لایه‌ها و اقشار پایین‌تر فشار می‌آوردند که زودتر بر سر کار خود بازگردند، حتی اگر به قیمت جانشان. و این نکته خیلی برای من جالب بود، چون بعد از کرونا، حالا نمیگم چین مقصر نبود یا این ویروس ساختگی بود یا نه، چیزی که میخوام ازش صحبت کنم حملات نژاد پرستانه توی آمریکا و جاهای مختلف به اوج خودش رسید و تارگت اول این حملات نژاد پرستانه هر کسی بود که قیافش به شرق آسیا میخورد. میخواستن نفرتشون رو نسبت به چینی‌هایی که باعث آبائینی این ویروس تلقی میشدن نشون بدن، ولی خب این نفرت عملاً دامنه هر کسی که اون شکل و شمایلی بود رو میگرفت، حالا کره‌ای، تایوانی، نمیدونم اندونزی، اون خطه جغرافیایی، اون سبک چهره کلا. و خیلی جالبه، شما شغلتو تو کرونا از دست دادی. یکی مثل آمازون یا ابر کمپانی ها ثروتشون چند برابر توی کرونا بیشتر شد. اونی که مال ملالشو از دست داد من و شما یه مردم معمولی بودیم. اونی که واکسن به این راحتی بهش نمیرسید یا خدمات درمانی راحت براش نبود یا دوره کرونا باید میرفت سر کار، من و شما یه عادی بودیم. به جای اینکه بریم یقه اونا رو بگیریم افتادیم تو جون همدیگه. این دردناکه. حالا همونطور که قول دادم میخوام یکم در مورد این خوشگله صحبت کنم. این کیه، از کجا اومده؟ اول از همه من یه دقیقه ترمز دستی میگیرم، دندقم میگیرم، بریم به فاصله 2 جنگ جهانی اول و دوم. این وسط چه اتفاقی افتاد؟ یه سری بحران‌های اقتصادی و اجتماعی توی اروپا، خصوصا توی آلمان و ایتالیا وجود داشت که باعث شد توی ایتالیا فاشیسم و توی آلمان نازیسم پا بگیره و این طوفان منجر به جنگ جهانی دوم شد. حالا این که اصلا ریشه های جنگ چی بود، توافق های صلح جنگ جهانی اول چه باگی داشت که جنگ دوم رو میطلبید، چه اتفاقاتی افتاده بود، پیش زمینه اقتصادی سیاسی چی بود و من دیگه تکرار مکررات نمی کنم، چون تو اون پلیلیست کتاب صوتی آماتوری که به این کتاب پرداختم مفصل در موردش صحبت کردم. من فقط خیلی سریع و تیتروار اشاره میکنم که ما یه سری جریانات و احزاب راست داریم، یه سری احزاب و جریانات چپ داریم. راست چیه، چپ چیه رو من بعداً بهش میپردازم، اینجا نمیخوام بازش کنم. گروه‌های چپ خب یک دست که نبودن، که آنارشیست داریم، کمونیست داریم، سوسیالیست داریم، انواع اقسام گروه‌ها رو داریم که تو این طیف بودن، توی طیف راست هم همینطور. حالا یک بخشی از این چپ‌ها میره و با راست‌ها متحد میشه. توی این اتحاد شومی که به وجود میان و هر کسی که به عنوان مخالف حکومت بود از سر راه برمیگشتن. به واسطه این اتحادی که صورت میگیره میزنن و دهن چپا رو سرویس میکنن، یه عالمه کمونیست و آنارشیست و نمیدونم هر انواع اقسام افراد چپ و حتی راستای میانه رو میکشن، زندان میکنن. خود گرامشی یکی از این افراد بود. حالا در مقابله با این پیوند شومی که برقرار میشه، یه دو دستگی بین چپ‌ها به وجود میاد. این دو دستگی که بین چپ‌ها به وجود میاد، یه دستشون فاشیستا رو جدی نمیگیرن، براشون مهم نبوده، میدونستن یه گروه ارتجاعیه، ولی حالا خیلی مهم نیست. مهم اینه که ما با سرمایه‌داری بخوایم مبارزه کنیم، خیلی مهم نیستن، جیغ و ویغشون رو بکنن، ما به یه ورمون میگیریم. مثلا طیف استالین و سمت شوروی اینا، این اشتباه خیلی بین اونا رایج بوده. یه گروه دیگه ای هم بودن که سوسیال دموکرات بودن، خیلی موافق این بودن که اصلاحات تدریجی انجام بشه، خیلی آدمای انقلابی نبودن و اون موقع دست به دامن میشن به یه گروه دیگه از چپ‌ها.
در اون زمان که آقا دموکراسی در خطره، جمهوری در خطره، اینا بیان رو کار دیکتاتوری هایی میشن که دهن هممون رو صاف میکنن و بیان جلوی اینا رو بگیریم. که حالا یه سری چپ های خیلی رادیکال و اینا با اینا متحد نمیشن به خاطر اختلاف نظرهایی که داشتن و همین بی‌سازمانی باعث میشه که فاشیست‌ها هی گنده‌تر و وحشی‌تر و بدتر بشن و زمانی اینا به خودشون میان که شت ما چیکار کنیم که دیگه خیلی دیر شده بود و اینا میزنن و دهن این گروه رو صاف میکنن. توی این بازه زمانی افرادی بودن که هی جلز ولز میزدن و میگفتن سر جدتون بیاین سازماندهی کنیم، سر جدتون بیاین متحد بشین، سر جدتون بیاین یه سیاست انقلابی ضد فاشیستی بگیریم، حالا بعداً به خاطر دعواهامون تو سر کله هم میزنیم، اینا الان خطرشون جدی‌تره. یکی از کسایی که این جلز ولز رو میزد تروتسکی بود. یکی دیگه از کسایی که این جلز ولز رو میزنه گرامشیه. توی این مجموعه مقالات مال زمانیه که هنوز موسولینی و حزب فاشیست قدرت رو در دست نگرفته بودن، ولی داشتن روز به روز قوی تر می شدن. به طرف کل این کتاب و یادداشت‌های گرامشی در مورد همینا داره جلز ولز میزنه که سر جدتون اینا رو چپ ندونید، اینا چپ نیستن، اینا ارتجاعی هن. چرا چپ سازماندهی نمیکنه؟ چرا یه حزب پیشروی پیدا نمیشه که بیفته جلو؟ بیاین اینا رو جدیشون بگیریم. جدی گرفته نمیشن. بعد میدونین که جهان چگونه به چخ رفت، دیگه بقیه‌شو در جریان هستین. مثلا توی مقاله 4 گرامشی کلی میاد بد و بیرا میگه به احزاب سوسیال دموکراتی، به اون گروه از افراد سوسیال دموکراتی که میرن متحد میشن با فاشیستا و میگه آقا جان ریدین، چرا این کار خریتو کردین؟ من یه چند تا فراز مورد علاقه‌ام از این بخشو براتون میخونم. صفحه 22. صلح میان فاشیست‌ها و سوسیالیست‌ها نتیجه وضع روانی است که دو شکست سیاسی در آن نقش دارد. استیصال. تاکتیک‌های فاشیستی تا جایی که به برنامه‌های سیاسی و از پیش معلوم شده مربوط بودند، هدفشان ملزم ساختن رهبران سوسیالیست به بازگشت و مشروعیت تشکیلاتی و ترغیب همکاری مؤثر آنها بود. یعنی خرشون کردن که بیاین ما متحد بشیم، ما بهتون مجوز میدیم، کار میکنیم، تشکیلاتتون سر جاشه. زهی خیال باطل. مثلا مقاله شماره 6 صفحه 31 قبل از تظاهرات 1 می 1922 نوشته شده. یه تظاهرات روز کارگری برگزار میشه بسیار با شکوه و مثلا گرامشی داره میگه بابا ما کارگرای باسواد پاکاری داریم، چرا از اینا به عنوان پتانسیل استفاده نمیکنیم؟ بیاین سازمانیابی کنید. این فاشیستا دارن قدرت پیدا میکنن، اما پتانسیل به این خوبی داریم، بیاین اینا رو جذبشون کنید، چرا هیچ کاری انجام نمیده؟ بعد یه دو گروهی بودن اون زمان که اینا مثلا میگفتن که با خشونت فاشیستا با خوبی رفتار کنیم و نباید خشونت کنیم، ما باید خشونت پرهیز باشیم. حالا موقع فاشیستا توی ایتالیا و توی آلمان داشتن عملیات تروریستی انجام میدادن، آدما رو میکشتن، به زور داشتن آدم جمع میکنن که اگه از ما حمایت نکنی خودت و خانواده‌ت رو با خاک یکسان میکنیم. ولی اینا هی میگفتن نه، باید همیشه خشونت پرهیز باشیم جلوی کسی که مسلح ارتشی سابق بمبگذاری میکنه، ترور میکنه. باز هم اینا میگفتن باید خشونت پرهیز باشیم و سر همین قضیه خب سری اختلافات بین دستا و گروه ها انداخته بودن دیگه. حالا داره میگه آقا این پتانسیل کارگرای روز 1 می که دیدیم اینا رو نذارین هدر بره. یه هشداری میده که دوست داشتم توی این بخش از ویدیو بخونمش. صفحه 40. نمایش بی‌طرفانه شرایطی که نزاع در آن رخ خواهد داد به هیچ روی به معنای دست کم گرفتن شدت خطر نیست. طبقه کارگر تورین به طور قطع در موقعیت جنگی دست بالا را خواهد داشت، اما هیچ موقعیت خوبی نمیتواند به خودی خود از شکست یک ارتش جلوگیری کند. وای بر طبقه کارگر اگر حتی یک لحظه اجازه دهد فاشیست ها نقشهشان را در تورین اجرایی کنند، همان گونه که در دیگر شهرها چنین کردند. کوچکترین سستی، کوچکترین دودلی میتواند مرگبار باشد. کارگران باید به اولین تلاش از سوی فاشیست‌ها سریع، قاطع و بدون رحم پاسخ دهند. پاسخی چنان قاطع که حتی نتیجه های جنابان عالی سرمایه‌دار نیز فراموش نکنند. هنگام جنگ باید این گونه عمل کرد: کسی در نبرد بر سر ضرباتی که وارد می آید توافق نمی کند. مثلا مقاله 8 صفحه 43 اون موقع
خطرش رو حس کرده بود که فاشیستا میخوان کودتا کنن و مثلا داره میگه که آقا ارتشیا به مردم بپیوندین، سلاح منتشر کنین، حواستون باشه که کودتا نخوریم و به پایین. این بدبخت تو کل این مجموعه مقالات جلز ولز میزنه. صفحه 45 تو مقاله نوم دقیقاً داره تفکر منجی محوری و اینکه یک سوپرمنی بیاد ما رو نجات آمده، این تفکر داره با بولدوزر از روش رد میشه. البته راه نجات و رهایی و بودن یک حزب پیشرو میدونه، ولی حالا با تمام انتقاداتی که بهش وارده تو این ضدیت با تفکر منجی محوری من خیلی باش همدلی دارم. مقاله رو خودتون بخونید، من اسپویل نمیکنم. در مقاله 11 صفحه 59 به بعد خب داره در مورد بحث حالا مبارزات مسلحانه صحبت میکنه که حالا یه سری اختلاف نظرها بوده. گفتم یک گروهایی بودن که باید با این فاشیست ها مسالمت آمیز و بدون خشونت برخورد کرد. آقا جان اسلحه رو سرم گذاشته و ماچو بوسته و قربون صدقه نمیشه جلوی کسی که اسلحه رو سرم گذاشته مبارزه کرد. و داره در مورد این حرف میزنه که به خاطر این قضیه اختلاف نظری که وجود داشت خب مردم به موقع نتونستن مسلح بشن علیه فاشیست ها توی ایتالیا. کلا در این مقاله داره میگه که نذار دشمنت زودتر از خودت قدرت بگیره، همونطور که تو مقاله قبلی داشتین حرفو میزد. یکی از مقالات پیوست شده یادداشت ژیژکه. حالا من خیلی از ژیژک خوشم نمیاد، یه جاهایی هم وسط این مقاله به نظرم داره مزخرف میگه، ولی چند تا جمله طلایی داره که من اون جمله‌های طلایی رو گزینش شده بر مبنای این ویدیو میخوام براتون بخونم. صفحه 77. نازیسم مبارزه طبقاتی را به مبارزه نژادی تغییر میدهد و با این کار ماهیت واقعی آن را، یعنی اون مبارزه طبقاتی رو مبهم میسازد. میاد پایین و میگه که مسئله این بوده که جایگاه دشمن توسط یک عنصر متفاوت، حالا طبقی یا نژاد، پر شده است. آنتاگونیسم طبقاتی برخلاف تفاوت و تعارض نژادی کاملا ذاتی و سازنده میدان اجتماعی است. فاشیسم جایگزین این آنتاگونیسم بنیادین شده. همونطور که توی اسکرین شات ها هم بهش پرداختم، اینه که شما وقتی که یک فرد فاشیست و نژاد پرستی میشی و از یک گزاره درست داری یه نتیجه گیری اشتباه میکنی، اینجا چه اتفاقی داره میفته؟ زورت به گنده تر از خودت نمیرسه، پس میای میزنه تو سر کسی که وضعش از تو بدتره. این کار یه جورایی هدفمنده، یعنی خود رسانه ها هم دارن به این تفکر اشتباه دامن میزنن که تو عصبانیت تو جای اشتباهی خالی کنی، انرژی و پتانسیلت برای اونی که این وضعیت رو به وجود آورده دردسری درست نکنه، وضع کثافت فعلی حفظ بشه. این کار یه سوپاپ اطمینانه، اما یه سوپاپ اطمینان ناپایداره. مثل اینه که تو پمپ بنزین بخوای سیگار بکشی، هر لحظه احتمال انفجار و آتش سوزی وجود داره. یه بازی خطرناکه و ما وظیفمون اینه که آگاهیمون رو ببریم بالا و مواظب باشیم که توی این بازی کثافت نیفتیم. برای همین من از این کتاب که تمش آماده شدن علیه فاشیسمه، یه جاهایش که مشخصا با نژاد پرستی و سازمانیابی بود گزینش شده براتون خوندم. این کتاب فقط موضوعش این نیست، ولی حالا اگه کسی خواست بخونه، نخوندینم چیزی که باید ازش مفهومو میرسوندم رسوندم. این کتاب به مراتب مهمتره، ویدئوی قبلی من به مراتب مهمتره. ما وظیفمونه که آگاهیمون رو ببریم بالا، سواد رسانه‌ایمون رو ببریم بالا، متوجه باشیم که اوکی یه سری مشکلاتی وجود داره، ولی با این گزاره‌های صحیح به نتیجه گیری‌های اشتباهی نیفتیم. و فکر می‌کنم که حالا من به عنوان یک بوک بلاگر خیلی به چالش میکشم بقیه بوک تیوبرها و بوک بلاگرها رو که شما هم بیاین، شما هم موضع بگیرین. چیزی که زیاد تو بازار کتاب‌های مجوزداریه که در ضدیت با نژاد پرستی و فاشیسم نوشته شده. زندگی نامه نجات یافته‌های هولوکاست و نجات یافته‌های جنگ جهانی دومه. بیاین از این تریبونتون، از این موقعیت استفاده کنین، چون وقت زیادی نداریم. حالا نمیگم به سبک این بزرگوار آماده مبارزه مسلحانه بشه، این دور زمانه، این برای زمان خودش این حرفا رو نوشته. من الان دارم در مورد زمانه خودمون صحبت میکنم. الان وضعیت نژاد پرستی جدیه. اون پیش زمینه هایی که در یک جامعه استارت فاشیسم و استارت حرکت های نژاد پرستانه رو میزنه در مملکت ما تا حد زیادی مهیاست. وظیفه ماه که هر کس هر چقدر که میتونه در این زمینه آگاهی رسانی کنه به هر شیوهی که بلده، چون ما وقت زیادی نداریم. ما باید اینا رو توی مدرسه یاد میگرفتیم ولی یاد نگرفتیم. ما منابع محدودی داریم، ولی بهتر از اینه که بشینیم یه گوشه و هیچ کاری انجام ندیم.
برای همین خیلی ممنون میشم که این ویدیو پلیلیست کتاب صوتی فاشیسم و ویدئویی که دارم در مورد فاشیسم حرف میزنم و اصلا دارم میگم فاشیسم چیه، چرا بده، چه عیبی داره، چه علائمی داره، این محتواها رو هم خودتون تماشا کنین، هم به دوستانتون معرفی کنین. ما وقت زیادی نداریم و شما میتونید در این مسیر کمک کننده باشین. از اینکه تا انتهای این ویدیو تماشا کردین خیلی از شما متشکرم.